سلام بچه ها، حالتون چطوره؟ من محمد هستم و امروز یه 0 تا 100 آموزشی در مورد مأموریت های سیزن جدید خواهیم داشت و بریم ببینیم که این مأموریت ها به ما چی گفت. خب در اولین مأموریت اینجا به ما گفته که ما 20 کیل باید به وسیله گانهای SMG به وسیله ردگانهای SMG در هر مچی که میخوایم انجام بدیم. در مأموریت بعدی به ما گفته که ما باید 3 مچ از مولتی پلایر رو به وسیله اینکه گان SMG در دستمون باشه به پیروزی برسیم. یعنی چطور؟ یعنی اینکه ما از اول بازی گان SMG انتخاب کنیم و تا آخر بازی اون گان در دست ما باشه و اون بازی حتما باید وین بشه. در مأموریت بعدی گفته به ما اینجا ما باید 20 کیل یعنی 20 انمی رو به وسیله‌ای که برک لایت ویت روی گانمون باشه کیل کنیم. 20 نفر از انمی ها رو به وسیله اینکه برک لایت ویت روی گانمون باشه ما باید کیل کنیم که الان من به شما نشون میدم که برک قرمز لایت ویت چه برکی است. خب دوستان، این برک لایت ویت هستش. این برک لایت ویت هستش که شما باید روی اسلحه‌تون قرار بدین و با اون اسلحه که این پرک روش قرار گرفته کیل انجام بدید. خب مأموریت بعدی به ما گفته که ما باید 30 انمی رو به وسیله SMG فول اتچمنت یا همون 5 اتچمنت بکشیم. یعنی ما 30 انمی رو به وسیله گانهای SMG میکشیم که اون گان باید به صورت اینکه 5 اتچمنت یا تمامی رد اتچمنت ها روش باشه. یعنی باید اتچمنت هاش فول باشه به طور کلی تا این ایونت رو برای ما کامل کنیم و با 30 کیل انجام بدیم. مأموریت بعدی اینجا گفته به ما که ما باید 10 انمی رو به وسیله هدشات بکشیم که البته این هدشاتی که ما میزنیم باید با گانهای SMG 3 اتچمنته باشه. یعنی 3 اتچمنت روی گان SMG اون قرار میدیم و باید باهاش 10 انمی رو وسیله هدشات بکشیم. یعنی تیر نهایی رو به سر اون انمی وارد کنیم. مأموریت بعدی اینجا به ما گفته 20 کیل با گان PP-19 بیزون بکنیم. هیچ قید شرط هم نداره، باید 20 کیل فقط ما با این کار انجام بدیم که این گانم در تایر 21 بتل پس رایگان به همه ما میده. هر کی به تایر 21 برسه به صورت رایگان بهش داده میشه این گان که الان من به شما نشون میدم. این گان هستش، این گان PP-19 بیزون هستش که این سیستم بازی اضافه شده و تایر 21 هم به شما میدادش. خب مأموریت بعدی و آخر، این مأموریت به شما این HSO 405 اپیک رو میده و مأموریت آخر به این صورت کامل میشه که ما باید 7 مچ مولتی پلایر رو وین کنیم در صورت اینکه PP-19 بیزون از اول بازی تا آخر بازی در دستای ما باشه. حالا مهم نیست که ما باش کیل کنیم یا نه، که البته کیل هم میکنیم، ولی باید از اول تا آخر بازی در دست ما باشه و حتما باید 7 مچ مولتی پلایر رو برنده بشیم تا این HSO 405 اپیک رو به ما بده. خب مأموریت های بعدی، در این مأموریت به ما گفته که ما باید 3 بار در منطقه ساکورا فرود بیایم و لند کنیم. یعنی چی؟ یعنی ما 3 بار از هواپیما که پیاده میشیم در بتل رویال میخوایم بپریم باید توی منطقه ساکورا فرود بیاییم. منطقه‌ای که گلهای صورتی توش هست و درخت صورتی توشه، اونجا باید فرود بیاییم. اینجا هم به ما گفته 7 کیل یعنی 7 انمی رو در صورتی بزنیم که اون انمی در ساکورا باشه. یعنی ما باید 7 کیل تو منطقه ساکورا انجام بدیم. مأموریت بعدی به ما گفته که ما باید 3 بار گانهای اپیک رو
از روی زمین برداریم و بذاریم. همون گان‌های بنفش که توی بتل رویال هستن رو ما باید برداریم و بذاریم زمین تا این ماموریت برامون حساب بشه. 3 بار باید این کار رو انجام بدیم. ماموریت بعدی که گفته 500 واحد دمیج ما باید به انمی وارد کنیم. یعنی چطور؟ یعنی ما هر تیری که میزنیم اونقدر دمیجی که انمی میخوره اینجا برای ما حساب میکنه. هر چقدر که ما انمی بکشیم همه دمیجشون حساب میشه تا موقعی که برسه به 500 و این ماموریت هم کامل بشه. ماموریت بعدی بهمون گفته 3 بار ما باید گانهای خودمون رو از آرسنال ایدراپ برداریم. یعنی چطوری؟ یعنی دیگه خودتون رو همیشه میدارید و باید بریم به طرف ایدراپ و یکی از گانهایی که خودمون رو شخصی سازی کردیم و چیدیم و 3 بار، حالا تو هر چقدر این بچی که طول کشید 3 بار باید این کار رو انجام بدیم و 3 گان رو ورداریم. ماموریت بعدی به ما گفته این که 8 کیل به وسیله گانهای کاستومایز خودمون در بتل رویال انجام بدیم. همون گانهایی که خودمون در آرسنال چیدیم و بعد میداریم و با این گانها 8 کیل انجام بدیم. ماموریت بعدی و آخر که ما 6000 سی کوین رو میده گفته که ما باید 3 بار جزو 10 نفر اول بتل رویال باشیم. یعنی ما باید بین 10 زنده مانده و 10 باقی مانده نفرات بتل رویال باشیم و 3 بار این اتفاق برای ما باید رخ بده. خب دوستان عزیز، مرسی که این ویدیو رو تماشا کردید و امیدوارم که ازش لذت برده باشید. سابسکرایب کانال یادتون نره، لایک و کامنت ها هم بهتر کنین و ببینم چه میکنید. تا دیدار بعد، خدا نگهدار.